حس میکنم دارم پتانسیلم رو هدر میدم. حس همش با خودم مثل اون صحنه از گودویل هانتینگ حرف میزنم که بن افلک به مت دیمون در میاد میگه که You're sitting on a winning lottery ticket. You're too much of a pussy to cash it in. و هر چقدر این حرف با خودم میزنم اونقدر تأثیری نداره که میخوام و جوری که انرژیمو مصرف میکنم این شکلیه. من به جای اینکه یه خونه بسازم بلوک های 10 تا خونه مختلف رو کنار هم میذارم و امیدوارم یه روزی به یک پنت هاوس تبدیل بشه، به یه عمارت، به یه چیزی، به هر چی. ولی این اتفاق نمیفته. مهم نیست چقدر بلند شم و مدام بنویسم یا یک انگیزه خیلی یهویی بگیرم برای اینکه ایبلتون رو باز کنم و یک مسیر و روایت موسیقیایی خلق کنم. مهم نیست. تهش باز سرمو دارم به دیوار میکنم که چرا هیچ چیزی رو به اشتراک نمیذارم. و امیدوار بودم این چیزایی که میسازم یه روزی بشه توی یک موزه‌ای از نتایج زندگی به نمایش گذاشته شه، ولی من حتی اینا رو توی اینستام هم به اشتراک نمیذاشتم. حقیقتشو بخوای از اینستا خستم، اینستا دیوونم میکنه، ولی نمیدونم چی بگم و اصلا نمیدونم پوینت این ویدیو چیه. فقط اینو میدونم که میخوام به زندگی رویاییم برسم. من دوست دارم هر روز بسازم و هر روز دوست دارم یه چیز جدیدی یاد بگیرم، بخونم. دوست دارم از لحاظ فیزیکی تواناتر باشم. همه میخوایم تا یه حدی، ولی خستم از این که فقط میخوامش. خستم از این که هی تو سرم در راه پرفکت بودن حتی خوب نمیتونم باشم و این خیلی آزار و عذابم میده و نمیدونم چطوری میتونم فرار کنم از این قضیه. ولی و همیشه دوست داشتم یه چیز خیلی حساب شده تری بسازم واسه اولین گفتگو، اولین صحبت، اولین چیزی که اینجاست. ولی همش هر چقدر برنامه ریزی میکردم نمیشد. یک اسکریپت کامل از اینکه چطوری قراره سلام بکنم و اولین رویداد من با این فضا چیه نوشته بودم، ولی اون اسکریپت الان به هیچ دردم نمیخوره چون نتونستم عملش کنم. سر همین دامن زدم به یکی از سریع ترین کارهایی که میتونستم بکنم، ضبط کردن مشتی بیرول و فوتیج رندوم و چیدنشون، صحبت رندوم. با اینکه همیشه میگم نه من با حتما یه متن می‌نویسم، نه من با حتما خیلی با نیت و با فکر و با تصمیم هایی که از قبل سنجیده شدن یک مسیر برای مخاطب و خودم بسازم. تو داری ویدیو یوتیوب میسازی، نمیدونم چرا انقدر تلاش میکنم که خیلی جدی تر باشم راجع به همه چیز، وقتی هیچی اونقدر جدی به اندازه‌ای که من جدیش میگیرم جدی نیست. نمیدونم پایان مسیر زندگی من چجوریه، ولی فقط میدونم من دوست دارم زندگیم توی چیز بزرگتر از خودم جا بگیره و من چیز بزرگی نیستم. آدمای دورم شاید، ولی من نه. پس امیدوارم که کنارم باشی توی این مسیر. اسم اینا رو میذارم فصل 0. اینا فصل 0. نمیدونم اگه میدونستین یا نه، ولی بعضی سریال‌ها یه اپیزود 0 دارن و ممکنه کوتاه باشه، ممکنه اصلا نقشی تو داستان نداشته باشه، فقط یک پریویو، فقط یک آماده سازی برای فصل پیش روه. شاید بهتره که به جای اینکه به فکر ساخت سریال باشم فعلا فقط اپیزود 0 رو با هم ببینیم. و خیلی سپاسگزارم که تا اینجا بودی. تو دنیایی که وقتتون میشه به هر چیز سپورت، به هر رسانه‌ای، به هر فیلمی، به هر موسیقی و همه چی در دسترسته با یک کلیک، من ازت سپاسگزارم که وقتتو به من سپردی. امیدوارم بتونم امین و امانتدار خوبی باشم بابتش. همین.